دوستای عزیزم، همراهان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون، کانال میتماریا. امیدوارم که خوب باشین. بچه‌ها توی ویدیو میخوام براتون یه غذای خوشمزه عربی درست کنم به اسم کوبه یا شاید هم کیبه. البته خود تلفظهای مختلفی داره، حالا هر چی هست خیلی خوشمزه است. اصل این غذا برمیگرده به کشور لبنان، یعنی لبنانیه، اما خب تو سایر کشورهای عربی هم درست میشه. یه غذایی که با ذائقه ما ایرانی‌ها خیلی جوره. همچنین تو کشور خودمون هم تو بعضی شهرها به شیوه‌های گوناگونی این غذای خوشمزه درست میشه. کوبه جزء غذای سرخ کردنی محسوب میشه، اما خب خیلی روغن کمی به خودش جذب میکنه خوشبختانه. و اینکه رسیپی‌های مختلفی برای این غذا وجود داره که همه این رسیپی‌ها به نوبه خودشون خوشمزه است. اما خب این دستور پختی که من براتون آماده کردم رسیپی مخصوص کشور لبنانه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این غذا رو امتحان کنین. مطمئنم که دوست دارین و از طعمش لذت میبرین. همچنین کوبه با یه سری تغییرات ساده میتونه برای گیاهخواران عزیزم یه غذای خوشمزه و متنوع باشه که من در ادامه ویدیو توضیحاتش رو براتون زیرنویس میکنم. خب پس بریم با هم طرز تهیه کوبه رو ببینیم و برگردیم. پس بفرمایید.
آشپزی این هفته چطور بود؟ دوست داشتین؟ اگه دوست داشتین خوشحال میشم که حتما برای من لایک بزنین، کانال رو سابسکرایب کنین. اگه علاقه دارین به کانال من و موضوعات من، از وبسایت من دیدن کنید www.mismariad.de. دوستتون دارم زیاد. پس تا ویدیو بعدی، بای.